حاضر توی پرتافترم میرم و شوی 18 ساله میگیرم. من غلام اوچایت نیستم که رها را گل و گلزار کنم. یانگا جون، خوشبختی در پول و مال نیست. خوشبختی در زر و زیور نیست. خوشبختی در دولت و ثروت نیست. تو یک تمن خورنده پوشانده نمیتونی درد سر زیادی کجا میبیاری؟ من غلام. سلام علیکم دوستان عزیز. پیش از ویدیو را تماشا کردن همه شما احترامانه خواهش میکنیم که لایک و کامنت را فراموش نکنین. اگر در کانال ما مهمان باشین دوستان حتما در کانال подписаться کنین و ویدیوهای ما را هر روز هر هفته تماشا کنین. فیلم زنی ظالم مؤلف سناریو و راهبر گروه ایجادی رجب علی ایبرانی، کارگردان مهربان سید احمدوف، نواربردار بدریدین شمسیدین. رجب علی ایبرانی. زنک o zaman زنک لبای بیا برجا حاضر بیزار کردی زنک لبای چی گپ فریاد کردیس؟ این هم بیارم جوری هم برو توزه کی نه و کانزان زد و چند خونه میاد کجا میبیاد اوچا؟ از این کشته خونه کاملا چند روزه شده و گونزگه خونه خیلی دوستا تو یک تمن خورنده پوشانده نمیتونی درد سر زیادی کجا میبیاری؟ من غلام اوچایت نیستم که رها را گل و گلزار کنم. بیا یا خودش کردن گیره. زنک جون از سال کاری وازمین کردم یگان چی پختی بخوریم. یگان چی آوردی؟ نه تو یگان چی آوردی که من یگان چی پزم؟ لابا یگان چی بیارم بخوریم آخی. چه خیلی یگان چی بیارم؟ حاضی عصری 21 عصری 18 نیست که در خونه یگان چی کنم تو گمده خوری. حاضی هم من رستوران رفتم میکنم میخورم. سری من درد میکنم من یگان چی کردن نمیتونم. زنک جون صبر کن خیلی همش میشه روز میشه که خودمون در رستوران میخوریم روزش میشه که تماشا میدیم همش صبر کنم. بیامون چه خیلی صبر کنم با تو که صبر کنم تا صبر میکنم که من کمپیر میشم. دوگانه های من ببین شوهاشو ماشین میخره شنا خونه میخره تو برای من چیکار کردی؟ زاد روزم با اون یک گل آورد که قاق شده رفت. با همش صبر کنم نکن جون. من یگان چی صبر نمیکنم. من بیزار شدم همین توی دمی زندگی. حاضر توی پرتافترم میرم و شوی 18 ساله میگیرم. سلام علیکم خواهران، مادران و اپاهای عزیز. من امروز خیلی خرسندم که شرکت فابریک برای شما شرایط خوبی کاری را فراهم آورده که شما نه در گرمی نه در سردی ای خونه هاتون رو برآمده توسط تلفن های موبیلیتون میتونن که در یک ماه از 3000 سومانی تا 8000 سومانی مبلغ پولی را به دست بیارین دوستان. برای به کار قبول شدن شما چیکار میکنین دوستان؟ در رقم های زیر همین ویدیو بوده که رقم های اپای ما میباشه، زلطای دایرکتور شرکت فابریک میباشه، مراجعت میکنین، اپای ما شما را به کار قبول میکنه که رجیستراسیون میکنه و ناگفته نمونه که ای نام سامانه رجب علی ایبرانی مراجعت کنین با راههای خوبی کار برای شما میفهمونه که شما میتونین در یک مدت کوتاه موفق و کامیاب شین، بیزنساتون در سطح عالی پیش بره دوستان. حتما ای نام سامانه رجب علی ایبرانی مراجعت کنین. رقمش اگه میزنم +7 913 29 32 962 و 926 00 34 35. حتما در واتساپش دوستان بنویسین. حاضر توی پرتافترم میرم و شوی 18 ساله میگیرم. اکا جون صبر کنین همش خوب میشه. یانگا جون این خودش چی گپه؟ یکم شما جنگ دعوا دارین، رازبور دارین، نافهمی دارین. یانگا 1000 دوست های 1000 دشمن های. اکا تو زندگی من با کاردار نشه. تو چی کار داری در زندگی من؟ یانگا جون
ما به خاطر خوشبختی شما میگم، ما به خاطر خرسندی شما میگم. شما زندگیتون رو بخپین، خرسندیتون رو بخپین، زندگی آبادتون رو بخپین انگا جون. کی ای دست نتید. کدام خوشبختی؟ اکاد یگان میلیونر که من خوشبخت باشم. انگا جون، خوشبختی در پول و مال نیست. خوشبختی در زر و زیور نیست. خوشبختی در دولت و سولت نیست. خوشبختی در مهر محبت ای، در دوستداری ای، در صداقت ای، در وفاداری ای انگا جون. این مردکی که میبینی اوزی برای تو سر خم کرده است، سخنای تو را گوش کرده است، ای به خاطر خوشبختیش آرام میشه، به خاطر خوشبختیش خواب بکنه، به خاطر زندگیش از ندادن صبر کرده است. میفهمی؟ تو که دختری خودمون میشه، این مردک صبر کرده است. به خاطر سخن مادر، به خاطر که مادر گفته است که همین جیانی ما صغیره، جیانی ما یتیمه، شونی گوش کرد. یانگا جون، برای همین صبر کردن در کار، طاقت کردن در کار، پول، مال، ثروت، بایگری همه چی وابسته به گذشت وقت میشود. پول و مال مییابیم، خوشبختی را نمییابیم. همین مردک خوبم در هر یک تاری موش دخترها میریختن. فهمیدی؟ پروانه بدن، پروانه. یکی همین مادر نصیحت کرد که بچم جیان ما بگی دختری خوبه، جیانم خور نشوه، جیانم در دست یگم الکش، یگم براغزن، یگم دز نزنه. لیکن امروز به احترامی بکنی ها ینگا، به احترام بکنی. اگر حوزی که ینگا جان تو براماده برای ما مهربانت حقش میتونیم که یک دختری 18 ساله رفته باشه. فهمیدی ینگا جان؟ دختری 18 ساله. منم در خونه موندگی نبودم، من زور اکد نبودم هیچ وقت. در هر یک طوری من بچه ریختگی بود. من بیزاری همین زندگی، بیزاری اکتم. اکا جون زیر نشه، صبر کن. تو نصیحت های مادر ما گوش کردی اکا، خیلی صبر کردی، خیلی طاقت کردی اکا. آدمی که نفهمید، نه مهره، نه محبت، نه صداقت، نه رفاقت اکا، دیگه پیشش نگرد. میفهمی اکا جون؟ دیگه پیشش نگرد. بدونی دنیا عجایب شدگیه، انسانای دنیا عجایب شدگیه. همین خشفه میدم در حیات که برای شناختن بعض انسان ها ما پس باید روانشناسی نخونیم، حیوانشناسی بخونیم. بعضش به مثل حیوان نکه، حیوان. رجب علی ایبرانی